اونو هر جور شده باید خارج از کشور بفرستم. تو داری بیش از حد احساساتی میشی. تو شاید فراموش کردی که این همون دخترته که با یه راننده سرویس یلاقبا ارتباط. داداش رسول، دیگه ادامه ندیم. اون کی بود، چطوری بود و پشت اون ماجرا کی بود؟ شما فکر کردین من فراموش کردم؟ من همه چی رو به خدا واگذار کردم، چون خدا خودش بهتر عدالت رو اجرا میکنه و وقتی اون عدالتش رو اجرا کنه حتی سنگم به حرف میاد. و موند موضوع سهم خونه. شما داداش بزرگی، واسه همین پیشتون اومدیم و اگر نمیتونیم توی دادگاه هم یه درخواست بنویسیم دیگه، بعد اونا تصمیم میگیرن. نمیدونم ما چرا اینجا اومدیم. من با نفیس حرف میزنم، اون سهممون از این خونه رو میخریم. هزار روش وجود داره. ما برای آینده دخترمون به هر دری میزنیم داداش.